بله سلام علیکم. سلام علیکم جناب انصاری عزیز. آقا رسول بزرگوار عزیز بفرمایید. عزیزم آقای انصاری چقدر دلم برات تنگ صدای دلنشین شما آشناست برای ما. چقدر دلم برات تنگ شده بودم. انصاری 2 ماه و نیم بود نشدم. الله متعال حفظتون. برنامه شما پسرم فرستاده بودید فرکانسشو. آره گرفتم از هفته پیش یک ذره منتظر هفته پیش گویا برنامه رو نداشتید فکر کنم. آره هفته پیش نیم ساعت قبل از برنامه شروع کردم به پارازیت پخش کردن. به مجرد اینکه تایم برنامه تموم شد پارازیت رو برداشتم. دقیقا همون موقع با شبکه شما رو گرفته بودیم منتظر بودم. خوشحال بودم که اون شب بود. درست. متاسفانه هرچی نشستم نه من گفتم شاید فردا شبه. فردا شما نه من الان دیدم یه خوب اومد. بله خوب هستید احمد آقا خوبن همه زنده باشید. آقای دهقان خوبن. زنده باشید برادر بزرگوار. آقا ما رو دگرگون کردید آقا. من به شبکه نور و کلمه و اینا زنگ زدم سلام شما رو رسوندم. نمیدونم به گوشتون رسید نرسید. بله علیکم و علیهم السلام. آره. الله متعال حفظتون کنه. خدا شما رو حفظ کنه. آقا راجع به این کلیپی که پخش کردین اینا آقای جناب انصاری اصلا اینا ایمانی ندارن. درست. ببینید اینا چی ایمان دارن؟ شما فکر کردین که اینا یعنی واقعا مسلمان نیستن. ببینید اینا سنگر کردن توش وایسادن نون میخورن. درست. اینا دینی ندارن اصلا. من الله زور برای یه بنده خدای صحبت میکردم میگفت مرد تو بچه هیئتی فلان اینا. گفتم خدا شاهد من از تو خیلی بیشتر محسن دوست دارم من عادت دارم ایشون. درست. ولی دیگه اون قدیمیه نیست. من اون قدیمیه نیستم. من یه چیز دیدم. درست. من عشق من حسین. اما حسین یک کارهای گفتی من بکنم که اون کارها رو نمیکردم برعکس اون عمل میکردم. حالا داداش میخوام اون کارهایی که ایشون گفته بکن اون کارها رو بکنم. درست. لااقل اگه مسلمان نیستی آزاده باش دیگه. مرد باشین دیگه. راست بگین دیگه. چرا دروغ میگید؟ این فقط یک کلمه از حرفای ایشونه. کسی که امام حسین رو دوست داره بعد از امام حسین پیروی بکنه. تموم شده رفت باید پیروی بکنه. کسی که امیرالمومنین دوست داره باید از ایشون پیروی بکنه. کسی که امام سجاد دوست داره باید از ایشون پیروی بکنه. نه که بگه اینجوری بودن حالا دروغ راست یک راست 10 تا دروغ یک راست. من خواهش میکنم از برادرش من دیگه آخر عمرم من خواهش میکنم از برادرش بابا قرآن رو بخونید. قرآن رو بخونید به خدا میفهمید. من هم چون سوادی نداشتم ولی 2 تا کتاب گرفتم بالاخره خوندم یاد گرفتم. من خیلی خوب بلدم به لطف خدا نصف بیشتر قرآنم حفظم. بابا قرآن رو بخونید مسلمان ها قرآن رو بخونید. شخص پیغمبرم به وسیله قرآن هدایت شد. به وسیله کلام وحی هدایت شد. قرآن رو بخونید. خیلی خوشحال شدم آقای انصاری. زنده باشید. ما بیشتر خوشحال شدیم. الله متعال حفظتون کنه. خدمت آقای دهقان خدمت همه دوستان سلام برسونید. علیکم و علیهم السلام. مثلا احمد آقای گل زنده باشید. سلامت باشید. متشکرم. امری داشته باشید آقا. التماس دعا. من به خدا خیلی شما دوست دارم. دلم اینقدر برای شما تنگ شده بود نداشتم شبکه شما رو نداشتم نمیدونید. و 3 تا شبکه دیگر رو خلاصه پیدا کردم زنگ میزدم اونا اول میگفتم آقای انصاری رو سلام برسونید. حالا نمیدونم بهتون رسوندن. بله. تشکر خیلی خوشحال شدم. تشکر میکنم. الله متعال حفظتون کنه. ممنونم. تشکر از برنامه خوبتون ممنونم. آقا کردید. زنده باشید. لطف الله سبحانه و تعالی. متشکرم. زنده باشید. خدا نگهدار شما. قربونتون برم. خدا نگهدار. قربان شما. معید باشید. خدا حافظتون باشه. همونطوری که برادر عزیزمون آقا رسول بزرگوار برادر بزرگمون ایشون ماشاءالله بیش از 60 سال سن دارن و همین رمضانی که گذشت نه رمضان قبل از اون پارسال پارسال به اصطلاح الله سبحانه و تعالی ایشون رو در 5 رمضان بود به راه توحید و یکتاپرستی هدایت کرد و این نعمت بزرگی است. همونطوری که فرمودن قرآن بخونید. الله سبحانه و تعالی در سوره اسراء آیه 9 میگه ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم. ببینید چقدر این تعابیر الله سبحانه و تعالی در این آیه مبارک میگه بیشک این قرآن به راهی که استوارترین راه هاست هدایت میکند و یبشر المؤمنین
و به مؤمنانی که کارهای شایسته انجام میدن و یبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا. ببین الله سبحانه و تعالی چقدر مهربانه. میگه که این قرآن رو من برای تو فرستادم. این قرآن تو رو به بهترین راه‌ها هدایت میکنه، به راه‌های استوار، به راه‌هایی که در اون بدبختی نیست، گمراهی نیست، به راهی که در اون ترس نیست، وحشت نیست. چیز دیگه هم از تو نمیخواد که پول بدین. امروز ببینید شما میخواید مثلا کمی یک کار بهتر پیدا بکنید، مجبورید رشوه بدید، پارتی بازی بکنید، خودتون رو اذیت بکنید، سالها درس بخونید، به این ور تا که شما بتونید در یک جای کارمند بشید که به شما در آخر ما مثلا چند هزار تومانی بهتون حقوق بدن. الله سبحانه و تعالی میگه که من تو رو سعادتمندی دنیا و آخرتت رو تضمین میکنم. از تو هیچی نمیخوام، فقط به این قرآن عمل بکن. بعد از اون چی میگه؟ وقتی که به این قرآن عمل کردی بشارت میده بهت. بشارت الله سبحانه و تعالی چی است؟ جنت. وقتی که الله سبحانه و تعالی به انسانی بشارت بده یعنی چی داده بهش؟ جنت رو داده. جنتی که وسعتش به اندازه آسمان ها و زمین ها و بزرگتر است. وقتی که الله سبحانه و تعالی بشارت داد به مؤمنین، پاداش بزرگی که نعمتهای جاویدان الهی در جنت است. این همه خودتو خسته نکن به این زیارت و به این قبر و به این امام و به این امامزاده. بابا به قرآن برگردید، به همون آیاتی که بارها گفتیم تو هر برنامه من تکرار میکنم. نماز میخونید، همه الحمدلله شیعه سنی همه نماز میخونن. ایاک نعبد و ایاک نستعین میگید؟ بله میگیم. عمل میکنید؟ اینجا جواب فرق میکنه. همه میگن اما کمتر عمل میکنن. هر وقت که به این آیات الهی و به آنچه که الله سبحانه و تعالی امر کرده عمل کردید، الله سبحانه و تعالی بشارت میده به پاداش بزرگ، به اون پاداش جاویدانی که در اون جهان برای شما در نظر گرفته شده. این اتمام حجت است. این قرآن حجت را بر همه بشر تکمیل کرده. کسی دیگه فردا نمیتونه بیاد بگه که من نمیدونستم، آخوند منو فریب داد، ملا منو فریب داد، پیر منو فریب داد. الله سبحانه و تعالی به تو چشم داده، گوش داده، عقل داده، شعور داده که تو به دنبال حق بری. و الا اگر قرار بر این باشه که ما گناهانمون رو بندازیم تقصیر دیگران، بگیم مرجع تقلیدمون گفته، پیرمون گفته، امام، پس فرق بین انسان و حیوان در چی است؟ این تمیزی که انسان ها دارن نسبت به حیوانات همین است که خدا به ما عقل و شعور داده، راه ها رو به ما نشون داده. بعد از اون اگر کار خوب کردی منتهی میشه به بهشت، اگر کار بد کردی منتهی میشه به جهنم.